میخوام یه چیزی بهتون بگم. میدونستین همیشه آدمای سمی وحشتناک و تاریک نیستن؟ باور کنین بچه ها. باور کن آدمای سمی خیلی هم دوست داشتنی هن. فکر کنین یه روز مثل فرشته اصلا بهشت میشه برات. اما فرداش میشه کابوست. کابوسه که وحشتناکترین چیزیه که فکرش رو میکنی. میخواین بدونین چه شکلی ممکنه؟ پس تا آخر با من حتما همراه باش. خب قبل اینکه بریم سراغ اصل ماجرا یه سوال از شما دارم. شما تا حالا آدمی رو دیدین که یه روز بی‌نظیر اصلا عالی اما روز بعدش زمین و زمان رو سر شما خراب کنن؟ آره، این همون آدم سمی دوست داشتنیه. امروز می‌خوایم بفهمیم چرا عاشقشون میشیم، چه نشونه‌هایی دارن، اصلا چه شکلت باشون کنار بیاییم بدون اینکه زندگیمون نابود شه. اگر از اینجور ویدیو رو دوست دارین حتما ویدیو رو لایک کن. صاحبم یادت نره. بخش اول، آدم سمی کیه؟ خب بریم سراغ این که آدم سمی کیه. آدم سمی همیشه روی شما اثر منفی میذاره، اما نه واضحه نه اصلا دیده میشه. حالا تفاوت آدم سمی و آدم معمولی چیه؟ آدم معمولی خب اشتباه میکنن اما کار درست هم میکنن، اما آدم سمی بیم تو بگیم بازیگره. آره بازیگر. دوست یا همکارتون یه روز فوق‌العاده باحال، شاد، اصلا پر انرژی، اما یهو توی چند ثانیه چنان بی‌حس و سرد و سنگ میشن دنتون وا میمونه و شما گیج میشین. بخش دو، چرا آدمای سمی بعضی وقتا دوست داشتنی هن؟ کاریزما و جذابیت اولیه اولین نشون است که تو این آدمای سمی دیده میشه. این افراد، این اشخاص کاریزماتیکن و با همین روش ما رو فریب میدن. همه ما یه دوست با نمک، جذاب، عالی داریم، خوشخنده که هم دوستش دارن و همینجا شما گیرش میافتی. دومیش رفتارهای پاداش دهنده غیر منتظره. با شما چند روز سرده، اصلا سراغی ازت نمیگیره، نمیبینی خوبی بدی، بعد چند روز یه پیام شیرین و دلچسب بر میفرسته، بعد مغز ما وای مستقیم هوک میشه. توانایی ایجاد وابستگی عاطفی. این افراد استاد وابستگی هن. ما رو به خودشون وابسته میکنن. هیجان کوتاه مدت باعث میشه که ما فراموش کنیم داره چه بلایی سرمون میاد و وقتی یادمون بیاد دیگه دیره. آخریش موقعیت‌های خاص که خودشونو خوب نشون میدن. حتی آدم سمی گاهی هم فرشته میشه. مثلا توی بحرانی یا توی مشکلاتی یه اتفاقی افتاده، اون میاد دلداریت میده، اصلا کنارته، بعد مغزت میگه این خوبه، کنار خود داشته باش، بعد همون آدم میشه آدم سمید. بچه‌ها ما بیشترین مشکلات و بیشترین اشتباهی که تو زندگی میکنیم از مغزمونه. بخش 3، دامهای روانشناختی. چرا مغز ما عاشق آدم سمی میشه؟ چون هیجان و شوکه و نیاز به تایید و عشق و آخری اشتباه گرفتن محبت کوتاه مدت با شخصیت واقعی. برام تا حالا پیش نیومده مثلا دیشب شما رو نادیده گرفته، به پیامتون اهمیت نداره یه زنگتون، بعد امروز یک پیام میفرسته اصلا قلبتون میخواد وایسه و ما دوباره گیرش میافتیم. که خب این بخش روانشناختی یاد دوستم انداخت. من یه دوست سمی داشتم که اصلا عالی بود از همه نظر، هم شخصیت، هم شعور، هم برای شغل و موفقیتش. بعد یه جور رفتارش عوض شد، اصلا من نشناختمش. بعد فهمیدم آدمای دوست داشتنی میتونن هم جذاب باشن هم عالی از همه نظر، فقط سمی بودن رو پنهون میکنن تو رفتارشون تا تو رو وادار به وابستگیت کنن. این آدما با اینکه تو رو اذیت میکنن، واقعا اذیت کنندن، اما اون دوست داشتنی بودنشون تو رو وابسته نگه میداره. و من چیزی که فهمیدم اینه که باید مرزم مشخص کنم، باید مراقب باشم از این جلوتر نیاد. بخش 4، نشونه‌های
آدم سمی دوست داشتنی. 5 نشونه آدم سمی که گاهی اونا رو دوست داشتنی میکنه. اولیش رفتارهای مثبت پر انرژی ناگهانی، انگار یه لحظه اتفاق میفته. در کنار اینا شوخ طبعی و جذابیت که خب این رفتارش رو میتونیم بگیم 90% تو آدم سمی هستش. سومیش ایجاد وابستگی که استادم تو این کار. 4 توجه محدود میکنن اما چنان اثرگذاره که خود دهنت وا میمونه. و آخری خودشون قربانی نشون میدن که یه روز خوبن یه روز بدن، که تو رو تو نقش ظالم میذارن. که من توی ویدیو گرفتم، توی ویدیو گزلایتینگ. این بالا لینکشو براتون میذارم، حتما بریم ببینید، خیلی بهتون کمک میکنن. جذابیت همیشه خوب نیستانه. وابستگی به آدم سمی بدون زندگی تو چنان کن فیکون کنن که خود دهنت وا بمونه. مثل رابطه کاری یا دوستی، یه روز خوب یه روز بد اصلا قابل پیش بینی نیست و این آدم عذاب میده. پس باید مراقب باشی. بخش آخر، چطور با آدمای سمی دوست داشتنی برخورد کنی. تو این بخش 3 تکنیک وجود داره. اولیش مرزتو حتما مشخص کن. این باید توی صدر جدول باشه. در کنار این رفتار واقعیشو بشناس، ببین چه شکلیه، یه روز اوکی یا یه روز نه. و سومیش وابستگی عاطفی رو حتما مدیریت کن، چون این مدیریت میتونه 50% مشکلات رو حل کنه. بیایم هم مثالی که تو چند بخش گذشته بهتون گفتم که دوستتون بهتون پیام میده، البته چند روز قبلش باتون سر بوده یا نادیده گرفته. این پیام اصلا شیرین مثل نون خامه براتون میفرستم. بعد قبل از اینکه با ذوق جوابشو بدین، بگین اوکی مهم نیست، بگو خب بعدش چی میشه. بعد دوباره میخواد همون رفتار ادامه بده، میخواد تو رابطه هم دخالت کنه. بعد شما از همه ابعاد اینو میبینین، میبینین که اصلا امکانش هست دوباره با هم اوکی شیم، اجازه بدم مرزمو بشکونه یا نه. آدمای سمی همیشه بد نیستن ها، گاهی هم فوق‌العاده دوست داشتنیه و این مغزمون رو بازی میده. بچه‌ها خیلی ممنونم تا آخر ویدیو همراه من بودین. این بحث به نظرم فوق‌العاده ترین بحثی بود که تا الان من کاورش کردم، چون خودم خیلی دوست داشتم. راستی یادتون نره تو کامنت ها بگین با کدوم از این دسته از آدمای سمی دوست داشتنی برخورد کردید. منتظر تجربتون تو کامنت هستم. تا ویدیوی دیگه مراقب خودتون باشید.